دوستای عزیز سلام، امیدوارم که جور صحتمند باشید. در هر کجای دنیا که هستید خوش و سر حال و سرفراز باشید. دوستای امروز میخوایم نان روغنی تیار کنیم، تا آخر با ما همراه باشید. 225 گرم روغن گرفتم، آب به قدر ضرورت، نیم قاشق غذاخوری نمک گرفتم، یک قاشق غذاخوری خمیر مایه گرفتم، آب گرمه، یک نیم کیلو آرد گرفتم، یک کیلونج آرد سفیده، نیم کیلونج آرد کپک داره. اندمی اندازه که شلی و سفتیش باشه بخیر سیه دیگه. میلون حدود یک نیم ساعت که تا خمیر برسه. دوستای عزیز خمیر مرسیده، این دفعه زولنم خمیر خو. انا حدود یکو 7 دقیقه تا 10 دقیقه میلون که زولش بفته، بعد از او رسن کم کم شیرونم در رس کدو.
روی سینه را چرق منم که نچسبه. قد از این پیله نقش میزنم. قد از این چو وسطای پیله که منده یار نقش میزنم. این دویمیشه.
کاغذم روی سینی خود چکنم. دوستا روی چکی خوابم میگرم. اگه آو نگرمی به درد بدک میه. باید دیر آو بگیرم، مثل چکی در قلم تندور آو میگری، یه رم باید آو بگیری. در داخل فیر پخته نمیره. اینال فیر خورده ده حرارت 200 درجه روشن دادم، 1 دقیقه جلوتر اینال مگرم داخل فیر میلو میره. دوستای عزیز اینیم بود از چکیزمو آماده شد، تیار شد. جای شما عزیزان خالی، امیدوارم که مورد پسندشون قرار بگیره. شما پخته که تیار کید، در چای صبحانه، در چای عوضی بعد از ظهر خیلی خوشمزه. اینیم بود از برنامه ازمو، این بود از ویدیو نزمو. تا برنامه دیگر، تا ویدیو دیگر، خدا یار و نگهدار شم دیگه.